کنیم بریم پست دیگه. ولی خب یوزر نداریم، بریم یوزرش. البته یوزر داریم دیگه. چرا یوزر تو رجامین داریم. بذار من اینجا یه لوگ اوت هم بذارم. بیایم این زیر مثلا یه تگ هم بذاریم لوگ اوت باشه و لوگ اوت کلاس BTN داش مثلا ساکسس و BTN داش مثلا بفنش. اما اصلا اینجا این هم هست. میذاریم خارج میشیم و او مثلا همچی کاری نداریم. خب باید از این استفاده میکنم. خب از فرم اوت و من برمیگردم این حق باشه همچه رو بدم دیگه تا همچه دسترسی نهید فرم و سابمیت لوگ اوت و BTN داش ساکسس و BTN داش بلاک رو براش قرار میشه. به این شکل بزنید الان لوگ اوت بکنه مشکلی نداره. یه رجیستر دیگه هم بکنید دوتا داشته باشیم. اینجا رو دیبرا مثلا ایشون و این حالا یه پسوردی من که افز نمیمونم ولی خب به این ایشالله به این شکل. خب آها ما باید بریم رجیستر رو احتمالا من عوض نکردم. خب احتمالا من تو رجیستر رو عوض نکردم. میایم اینجا ببینم کجا مگه دارم رجیسترش. خب لود سرویس پرووایدر آره دارم میره اسلایدر. یعنی ما ایشون رو ریدایرکتون ازشتیم. وقتی کارش تموم شد بیاد ریدایرکت تو ENV administrator post index. چرا کش کرده؟ خب سلایدر چیه؟ administrator post اینجا ببخشید پست. خب الان این جارو دیدم میتونه در واقع خروج کنه. لوگین کنی. الان تو لوگین نباید مشکل داشته باشه. الان بذار مثلا من اینو بزنم توی مگه اینا به خدا من اینجا عوض کردم. آها ببخشید. یه دفعه وقتی اینجا چیزی رو عوض میکنید PHP آرتیزان سیو دوباره بزنید. سیو نمیشه. تازه سیو شد. حالا اگر اینجا ادمینستریتور پست رو بزنید لوگ اوت کنید دوباره لوگین کنید فکر میکنم درست میشه. فکر میکنم این سری دیگه درست میشه. ادمینستریتور پست ایندکس ای بابا چه این ایندکس باشه. دوباره بزنید و به این شکل و به این شکل تا سوتی اینقدر میدهید تا درست میشن. اشکال نداره. من حواسم جمع نیست. حواسم به کار در واقع چیزهای دیگه هست دارم همه رو امتحان میکنم. خب به این شکل الان زدیم درست شد. آره اشتباهه در واقع. امیدوارم شما هم چه اشتباهی نکنید. فقط این ور هر چی رو عوض کرده حتما یه دفعه سرو دوباره بگیرید و درست بود. من سرو نکردم در واقع قرار نداده بودم چی میگم در واقع سیو نشده بود تو مغزش. به این شکل واقعا قرارش بدید. هر وقت اینجا چیزی رو خواستید عوض کنید به این شکل واقعا عمل بکنم. هر سری هم خودم میگم خودم یادم میره. ولی خب به این شکل همیشه تو ذهنتون داشته باشید. دیگه زیاد نیست به اینها و اینم که لاگ اوتش انجام میشه. بریم دیتا بریزیم توش دیگه. حالا یوزر الان دوتا دارم. میخوام یه دوتا در واقع پست درست بکنم براشون. دیتا مختلف درست بکنم. میام اینجا اینسرت میکنم و حالا مثلا من میگم پست شماره 1 ایمیج مثلا تست البته این مهم نیست. تست در جیبرینگ مثلا تست و کنترل نمیخواد نشون تایمر اولی و
حالا کرییتد آپدیت اینا دیگه حالا بلدی دیگه میشه ساختش و به نظرم فقط یاد بگیرید کفایت میکنه. خب بیاد یک اشاره میکنید و میکنید پست شماره 2. من یه چکار رو میزنم و یه کپی رو من عوضش میکنم، اینو میکنم پست شماره 3 اینو اشاره میدم به جاروبین را و این هم پست شماره 4 رو اشارهش میدم به جاروبین را. یعنی الان بزنید دیتا هاتون در واقع 1 و 2 هستش. خب بریم دیتا رو بکشیم بیرون تو فیلم بعدی.